علیکم. قرار شد که از این به بعد توی پیج بیایم در مورد ایده های بلاگری در حوزه های مختلف با هم دیگه صحبت کنیم. اولین حوزه‌ای که انتخاب کردیم حوزه گردشگری و توریسمه که حالا اومدم یه سری ایده واسش نوشتم و این ایده ها رو چون که تعدادشون زیاد بود مجبورم از رو نوت گوشی براتون بخونم. اولین ایده اینه که سفرهای واقعی و روایت محور داشته باشیم. بیایید مثلا از لحظه‌ای که از خونه خارج میشید تا لحظه‌ای که به مقصد میرسید توی یه ویدئوی 30 ثانیه‌ای بذاریم. یعنی که اتفاقای جالبی که واسهتون افتاده، مثلا سوء تفاهم پیش اومده، گم شدین، هر چیزی که شده، اینا رو داخل ویدئو بگنجونید. یا در مورد حس و حال اون شهر بیاین صحبت کنیم، میگه هواش اینجوری بوده، نمیدونم این حسا ما از اون شهر گرفتیم و این چیزا. ایده بعدی اینه که راهنمایی سفر سریع داشته باشیم. مثلا بگیم که چطوری با X تومن میتونیم به فلان شهر سفر کنیم، یا اینکه 5 اشتباه مسافرت توی این سفر چی میتونه باشه، چی بخریم چی نخریم، بایدها و نبایدهای فرهنگی هر کشور. ایده بعدی مقایسه و انتخابه. اینکه مثلا بیایم بگیم که برای سفر کجا بهتره بریم، جنگل بریم یا دریا، بعد زمینی سفر کنیم یا هوایی، حالا مزایا و معایب هر کدومشون رو بیایم با هم دیگه بررسی کنیم. بعد مثلا بیایم اقامتگاه‌ها رو از نظر هزینه با امکانات با هم دیگه بررسی کنیم. کلیپ دیگه‌ای که میتونیم توی پیجمون بذاریم اینه که بیاین در مورد پشت صحنه‌های سفرمون یه کلیپ درست کنیم. حالا اینکه بودجه واقعی سفرمون چی بوده، چه چیزایی آماده کردیم برای این سفر و چطور عکس و فیلم گرفتیم توی سفرمون. اینا میتونه برای مردم خیلی جالب باشه. ایده بعدی معرفی مکان‌های کمتر دیده شده. بعد مثلا تیتر می‌ذاریم میگیم که 3 جایی که حتی محلی‌ها هم اینجا رو کمتر میشناسن، یا مثلا جاذبه‌های ارزون ولی چشم نواز. یه چنین چیزایی رو که کمتر دیده شده، کمتر بهشون پرداخته شده رو شما بهشون بپردازید. یا میتونیم بیاین در مورد غذاها و تجربه‌های محلی صحبت کنیم. غذاهای خیابونی رو معرفی کنید، شیرینی‌های محلی رو معرفی کنید و هر چیزی که مربوط به اون محل هست رو معرفی کنید. چیزی که مردم خیلی نمیدونن، زیاد در موردشون صحبت نشده، بهشون پرداخته نشده، حالا اولین بار میان تو پیج شما میبینن و خب این براشون جالبه. ایده بعدی آموزش سفره که چطور بیایم یه بلیط ارزون پیدا کنیم. وقتی گم شدین چیکار کنید که مثلا راحت‌تر پیدا بشین. اگه اکیپ خانوم‌ها یا خانم‌ها به صورت تکی میخوان مسافرت کنن، حالا واسه امنیت سفرشون این کارا رو میتونن انجام بدن. اینا میتونه براشون خیلی جالب باشه. میتونید در مورد واکنش‌ها و روایت‌ها بیاید یه کلیپ درست کنید. اولین واکنش به دیدن جاذبه معروف چیه؟ مقایسه عکس‌های اینستاگرام با عکس‌های واقعیت. اینا دیدین که خیلی وایرال میشن. یه چیز خیلی جالب میتونه باشه. واقعیت رو نشون میدین، حالا عکس‌های اینستاگرامی رو نشون میدین که تفاوتشون رو با هم دیگه مردم ببینن. میتونید با رستوران‌ها و اقامتگاه‌ها همکاری داشته باشین. بعد بیاید توی کلیپتون اون رستوران یا اون اقامتگاهو معرفی کنید. مثلا برای سفر 1 روزه کجا بریم بهتره، برای سفر چند روزه کجا بریم، لوکس‌ترین هتل‌ها، لوکس‌ترین رستوران‌ها و حالا امکاناتشون رو بررسی کنید. اگه قرارداد باشون می‌بندید، میایید اونا رو توی کلیپتون در قالب اینکه دارید مثلا یه جایی رو معرفی می‌کنید و مقایسه می‌کنید، اونجا رو معرفی می‌کنید. این یه پلن درآمدی هم براتون هست. محتواهای شخصی و سبک زندگی. این محتوای شخصی رو که بذارید راحت‌تر میتونید با مخاطبتون ارتباط بگیرید و خب اون ارتباطی که شکل بگیره مخاطبتون بیشتر بهتون اعتماد میکنه. مثلا میتونید یه روتین زندگیتون رو بذارید تو استوریا، بیاید از این استفاده کنید. بعد حالا یه پستی بسازید که فان باشه، خاطرات خجالت آور سفرتون رو داخلش بگید، یا مثلا سختی‌ها و ترس‌های واقعی یا بیاید مطرح کنید. نمیخوام کلیپ بازی کنید، فیلم بسازید، چیزای واقعی یا بیاید مطرح کنید. محتواهای چالشی بذارید. فقط با یک کوله پشتی به سفر بریم. چجوری فقط با یک کوله پشتی به سفر بریم؟ یا با حداقل پولی که داریم به سفر بریم. حالا اینو چجوری مدیریتش کنیم، کجاها استفاده کنیم، کجا واسمون ارزان‌تره، کجا رایگان در میاد واسمون، اینا رو بیاین در موردش صحبت کنیم. یا مثلا یه محتوای چالشی 24 ساعت توی یک شهر ناشناس. یه چنین چیزی هم میتونید اجرا کنید. میتونید محتواهای سریالی درست کنید، مثل سری اشتباهات گردشگران، نه سری معرفی شهرها در 15 ثانیه، مثل اون سری اخبارهای 1 دقیقه‌ای بود که می‌دیدیم. حالا شما سری معرفی شهرها در مثلا 15 ثانیه رو بذارید. محتواهای کاربردی خرید و آماده سازی، معرفی تجهیزات سفر، چک لیست سفر که مثلا چه چیزهایی رو باید توی سفر همراهشون داشته باشن، چک لیست آماده کنن، اپلیکیشن های سفر رو بهشون معرفی کنین و چنین چیزهایی. 13 تا نکته کاربردی و ایده مختلف بهتون گفتم برای کسایی که در حیطه گردشگری فعالیت میکنن. شما میتونید از این ایده ها استفاده کنید، پست های اینستاگرامتون رو بسازین و خب پیجتون رو طبق این ایده ها پیش ببرید تا مخاطب بیشتری جذب کنید. موفق باشید.